دوستان امروز میخوام راجع به یه بحثی صحبت کنم توی حوزه مدیریت سرمایه مربوط میشه. تو بحث حوزه مدیریت سرمایه یه سری از تریدرها، اصولاً تریدرهایی که سابقه کمتری دارن، فکر میکنن که میتونن مثلا یه حساب دلاری باز کنن توی فارکس یا ارزهای دیجیتال یا تو بورس تهران، مثل معاملات اختیار معامله یا هم آپشنا که اهرم دارن، بیان با یه سرمایه خیلی کمی اهرم‌های خیلی بالا و وحشتناکی بزنن و بگن ما سود خیلی زیادی میبریم. میخوام توی این ویدیو خدمتتون بگم که شما اهرم رو خیلی زیاد نمیتونید بزنید و باید مدیریت سرمایه رو رعایت کنید. به عنوان مثال روی این نمودار، این حالا نمودار بیت کوین هست، من منظورم کلیه بازار هست، این عنوان نمونه آورد، یعنی نمودار بیت کوینه. شما فرض کنید ما تا اینجا این نمودار رو داریم، اینجا بعد نمودار رو نمیبینیم. الان اینجا مثلا یه ناحیه حمایتی داریم توی این محدوده و ما میگیم قیمت برسه به این ناحیه ما اینجا خرید میکنیم. وقتی که قیمت بیاد پایین برسه به این محدوده ما خرید میکنیم و لانگ میزنیم، پوزیشن بایی میگیریم. این جلوتر قیمت اومده پایین، به اینجا رسیده، پوزیشن ما فعال میشه، بایی میزنیم میخریم. حالا موضوعی هستش بعضی از دوستان میان مثلا یه حساب $100 باز میکنن، میان اهرم خیلی بالا میزنن، میان اهرم مثلا 20 میزنن، میان اهرم 20 میزنن، حد ضرر رو میبرن پایین تر میزنن، مثلا حدود 10% پایین تر، حد سودشون رو 15% بالاتر از نقطه خرید. شما این فاصله 15% بالاتر، حدود 10% هم پایین تر حد زیادتون میشه ریسک به ریوارد 1 کنیم. ریسک به ریوارد 1 کنیم خب منطقی هستش، خوبه دیگه. ولی موضوع هستی ما که داریم راجع به صحبت کنیم اینه که دوستانی که مثلا میان با حساب $100 وام کنن، میگن ما اهرم خیلی بالا میزنیم که سود زیادی ببریم، اینا موضوعی که دارن اهرم مثلا 20 بزنن، از این نقطه خرید ما مثلا حدود $61 بوده هر بیت کوین، حد ضررمون بوده $55، حد سودمون هم هست $70. این حد ضررمون از این نقطه که خریدیم $61 تا حدود $55، $6 زیانه. یعنی اگر بیاد قیمت با این حد ضرر ما رو بزنه یا تا نزدیکی های حد ضرر ما بیاد، اگر لات 25 22 3 بزنیم حساب ما کار میشه، از بین میره و عملا دیگه شما این سود رو نمیکنید. ولی دوست ما که همون حساب $100 باز کرده ولی میاد اهرم 1 میزنه، 2 میزنه، 3 میزنه، میتونه این سود رو ببره. چرا؟ چون زیانش چند برابر میشه. درسته سودش هم چند برابره ولی زیانش هم چند برابر میشه. خیلی از دوستانی که تازه ورود پیدا میکنن میان لات بالا میزنن و حسابشون کار میشه و سرمایه‌شون، سرمایه اندکی هم که آورن به این میره و خب یه انگیزگی از بازار خارج میشن. اصلا توی این ویدیو نکته مهمی که بگم خدمت خیلی از دوستان که تازه ورود کردن به این بازارها اینه که از اهرم کمی استفاده کنن و لات بالا نزنن. یه بحثی هست به نام بحث مدیریت سرمایه که من اونو لینکشو گذاشتم و توی توضیحات این ویدیو هم میذارم، میتونید برید از اون ویدیو هم استفاده بکنید. موضوع دیگه ازش دوستان مسئله روانشناسی این موضوع هستش. شما اگه بیاین یه حساب خیلی کوچیک باز کنید، مثلا $100 باز کنید، ممکنه براتون مهم نباشه، خیلی دقت نکنید، حسابو کال کنید، راحت برید. اگر بیاید خیلی حساب بزرگی هم درست کنید و بذارید، ممکنه اون استرس اون معامله انقدر بالا باشه، قیمتا بالا و پایین رفتنشون، که باعث بشه بازم شما درست نتونید معامله کنید و ترید کنید. حسابم که گفتم خدمتتون خیلی کوچیک باشه، چون ارزش براتون نداره، استرستون پایینه، ممکنه برعکس خیلی خوب معامله کنید یا برعکسش اگه حسابتون بخواد از بین بره چون براتون مهم نیست خیلی ریسکای بزرگی کنید. یکی باید حساب معقول باشه، نه انقدر به شما استرس بده که اگه از بین رفتش بگیم وای نابود شد، نه انقدر کوچیک باشه حسابتون که براتون اصلا مهم نباشه خیلی سود و زیانش، که بخوایم بگیم آقا ما می‌خوایم سود کنیم بیایم لات خیلی بالا بزنیم. که برعکسش هم یه سری از دوستان هستن که میان میگن من خیلی ریسکم پایین، ریسک پذیریم پایینه، میان لاتای خیلی پایینی میزنن دیگه. فرض کن روی $10,000 میان مثلا لات
مثلا همون 1 برابر میزنن. یعنی الان همینجا این بیت کوین رو بخوام بخرم کلا 6 دلار ضرر میکنن. میخوام بگم باید اون حجم لات، حجم پوزیشنی که هر که استفاده میکنی برای پوزیشنتون باید چیز معقول و منطقی باشه. اینکه چه میزان باشه و چجوری حساب کنه من یه ویدیو گذاشتم خدمتتونم، گفتم توی توضیحات همین ویدیو لینکشو میذارم، میتونید برید اونجا ببینید. پرسود باشین. خدایا رو نگهدار.